درود با شما دوستان گرامی مخلصان فوتبال. اینک لحظه‌های حساس و فرحبخش نزدیک می شود و امروز دسته منتخب نورسای تاجیکستان در تایلند بازی آخرین گروه اس را با دسته منتخب استرالیا برگزار می‌کند. از این خاطر ما در برنامه پیش از بازی هستیم. پیش از اون که با مهمانان این استودیو با شما صحبت کنم، با ما در تماس است بابا خولمرازوده که امروزها با دسته منتخب نورسای تاجیکستان در تایلند قرار دارد و این بازی در ورزشگاه کلانترین این کشور برگزار می‌گردد. بابا من می‌فهمم که شما علوم رو خوب شنیده استادید. خوب بگویید که هوا وضعش چگونه است و روحیه بازیگران تاجیکستان که امروز همه چیز رو با این بازی گذاشتند و باید با پیروزی نائل شوند تا با بازی چهار یک نهایی روند با این بازی آماده هستند. درود به شما، درود به تمام مخلصان فوتبال تاجیک و آنهایی که عین حال ما رو تماشا کرده ایستادند و واقعا هم آمادگی به این رقابت مثل فینال است، زیرا در دو بازی گذشته ما تنها یک گل به دست آوردیم و این تقدیر برآمدن ما رو به دور دیگر باز هم سنگین‌تر کرد. و این خاطر ستاد مربیان تصمیم گرفتند نوبت از مشکل‌های کادری دسته رو در روی خیلی هم خوب آماده کنند به این بازی. هرچند استرالیا یکی از دسته‌های خوب است و این دسته هم ببینید که در بازی گذشته چگونه دسته چین رو که ما با نتیجه 1-1 رقابت رو با این دسته انجام داده بودیم شکست داد و گفته میتوانم که این بازی فینال است و اگر رفت تیم ما از این فینال گذرد من فکر میکنم به دوری‌های دور خواهد رفت. نو بس از اون که در دورهای بعدی کدام دسته ها انتظارند. ما خوب میدونیم که امروز درجه دسته منتخب ما مسعود غفورов و باز یک بازیگر دیگر نیستند. تا کدام درجه تاثیر نبودن آنها با بازی با دسته منتخب استرالیا میگذارد؟ البته خود رحمت الله فضایلوف هم امروز اندیشه کرد که نبودن دو بازیگر اساسی مشکلی های زیاد را به میان آورده میتواند، زیرا خود در مسابقه جام کاف بین بازیگران 17 ساله خود در این مسابقه این دو نفر از بازیگران اساسی تیم بودند و اگرچه مسعود غفورov را بازیگران دیگر عوض کرده توانند در خط حمله، اما موقع دلوار جمشیدزاده دفاعگر مرکزی دسته بسیار خالی است، زیرا او یکی از فوتبالبازان اساسی در خط دفاع، یکی از فیگور اساسی تیم ما به حساب می رود. و این خاطر ما بس از این مشکلی هم مربی الکی موقع او را پرتر هم کرد. یکی از بازیگران نیمه میدانی ما به خط دفاع می‌فراید و از کرسی احتیاطی یونس اسمت‌الله‌ف در موقع نیم محافظه بازی می‌کند و تغییرات دیگر این است که حجی عبدالمنان امروز در کرسی احتیاطی است و با جای او مهربان حمیدوف بازی خواهد کرد و فکر می‌کنم این بازی نشان خواهد داد که تا کدام اندازه نبودن این بازیگران می‌تواند تاثیرش را رساند. به نظر شما چی شد که ما همه مسئله به دور دیگر گذشته رو به بازی‌های من بعد در بازی آخر گذاشتیم؟ آیا ممکن نبود که بر چین غلبه کنیم، چون که چین از دو بازی خود محروم شد، یعنی مغلوب شد؟ البته در بازی اول تمامی کوشش‌های مربیان فوتبالبازان به آن روانه شده بود که ما باید دسته چین را با هر راهی نباشد شکست بدهیم، اما ببینید که چگونه فرصت‌های خوبی گلزنی در مقابل دسته چین استفاده برده نشد. این یکی از کمبودی‌های اساسی دسته نورسای تاجیکستان در همین مسابقه به حساب می‌رود، یعنی استفاده نبردن لحظه‌های گلزنی. گذشته از این چین هم به این بازی بسیار آمادگی خوب دیده بود، زیرا آنها مرحله آمادگی خود را در اسپانیا و ایتالیا پشت سر کرده بودند و چین یکی از همون دسته‌هایی بود که باید ما غلبه به دست می‌آوردیم، ولی متاسفانه تنها یک امتیاز نصیب ما شد. اگر ما غلبه به دست می‌آوردیم ببینید در صورت نتیجه مساوی در بازی اخیر راه ما به دور دیگر هموارتر می‌شد، یعنی فرصت‌ها زیادتر می‌شدند، ولی متاسفانه این فوتبال است، هیچ گفته نمی‌شد. حتی ببینید که در مقابل عربستان سعودی از روی بازی بچه‌های ما خیلی فعال بودند، ولی دو خطاگی باعث بر آن شد که ما با باخت روبرو شویم. یعنی شما باوری دارید که ما امروز غلبه می‌کنیم بر استرالیا؟ البته این فوتبال است، فوتبال رو پیشگویی کردن خیلی و خیلی دشوار است. حتی دسته‌های کمبه‌هایی هستند که می‌توانند توپ تیم‌ها رو شکست بدهند. این فوتبال است و عبارت از 90 دقیقه. دسته‌ای که غلبه می‌کند حتما اون پرقوت‌تر است و باشد که تیم ما در بازی امروز با هر راهی نباشد مقابل استرالیا که از قدرت‌های فوتبال آسیا غلبه به دست آورد. این آرزوی ما است و مربیان هم همین گونه تصمیم دارند، فوتبالبازان هم تصمیم دارند و اونها انگیزه خیلی و خیلی زیاد دارند، زیرا ببینید که قسم زیادی بازیگران از دسته برچی هستند و
اگر اونها در این مسابقه با سر بلند برآمد کنند و خود را نشان بدهند فعالیت اونها هم در آینده باز خوبتر می شود چون که دستای دیگر هم توجه خواهند کرد. این بازی در ورزشگاه رجب منگله برگزار می‌گردد اما من می‌بینم که شما بیرون از ورزشگاه هستید برای چی؟ برای اون که اصلا ما اجازه ورودی ورزشگاه با دستگاه نوآوردی رو نداریم. اصلا در بازی گذشته هم همین بود. غیر از این یک مشکلات دیگر در بازی گذشته مقابل عربستان سعودی سر زد که نوآورداری ما رو از حق همون گیم که اکریدیتاسیا محروم کردند چون که بعضی طلبات ها قاعده های است که ما اونجا وایرون کردیم به اصطلاح در وقت تمرین های دسته پیش از بازی. خب به هر صورت مشکل نیست تو ورزشگاه 50 متر است ما پایین‌تر از ورزشگاه اونجایی که کنفدراسیون فوتبال آسیا حقوق ندارد با ما دخالت کند قرار داریم. خب هیچ گپ نیست من فکر میکنم که این از اون که شما در ورزشگاه هستید یا نه با ما پیش از همه غلبه در کار است اما یک سوال داشتم شما گفتید که مسرور غفورов نبودنش این اونقدر معلوم نمی شود اما جمشید زاده بیشتر به چشم میرسد در بازی پیشینه که ما گل زدن نتوانستیم چی به شما این طور گفتید؟ اصلا ببینید خودی مسرور غفورов در دو بازی یک گل زد و اون هم در بازی اول و در بازی دوم فرصت‌های زیادی گلزنی را استفاده کرده نتوانست و اکنون امروز اوریون مهر نوریدین با جای او بازی میکند بازیگری که واقعا هم از بیشتر فوتبالی کرسی احتیاطی است یعنی وابسته با اون که در کرسی احتیاطی ما گویم حمله‌گران نداریم این شاید تا یک اندازه تلفات خیلی سنگین است اما ما داریم دو سه نفر حمله‌گری که میتوانند مسرور غفورov را در بازی موزه و حساس عوض نمایند. کاش همین طور باشد حالا شما من فکر میکنم که به ورزشگاه برمیگردید خوب و بچه‌ها گوید که تاجیکستان تنها امید غلبه شما رو دارد و ما با چشم چور به این غلبه نگاه میکنیم تا ادامه بازی‌ها رو در چهاریک فینال با دسته منتخب تاجیکستان تماشا کنیم. تشکر برای این گزارش مفصلتون. من به استودیو برمیگردم و امروز با من در استودیو ظاهر بابایف کارشناس فوتبال وطنی و همچنین آسیا اینچنین سبحان خوجمف رو امروز ما دعوت کردیم نماینده فدراسیون فوتبال تاجیکستان و محض آنه که در همین بوره خوب در فوتبال بود با جوانان و نورسان خیلی کارهای زیادی کرده است و اینجا دعوت کردیم. خوش آمدید به برنامه. در حقیقت یک بازی نهایت سنگین و دشواری است برای دسته منتخب نورسان تاجیکستان با استرالیا. پیش از همه من از شما میخوام که شما فکر خودتون بگید شاید استرالیا برای تاجیکستان اینقدر دسته پرقوت نباشد. همگان میدونن که استرالیا یکی از کماندهای پرقوت آسیا است چه تیم ملی و چه تیم نورسان و جوانانشون. من گفتنی هستم که در همین بازیایی که ما دیدیم در برآمد پیشینه هم گفته بودیم که در این دسته یگان دسته سوس نیست یعنی که چی سعودی عربستان سعودی چی استرالیا چی تاجیکستان چی چین فکر من میکنم که در بازی‌ها نشان میدن که ما یگان کمبودی نداشتیم حتی از کماندی که امروز 6 خال گرفته است عربستان سعودی بازی ما دیدیم بچه‌های ما میتونستن در بازی اول 2 گل به جواب زدن و در بازی چین لیکن از فرصت‌ها استفاده نبردیم و به خطاها را دادیم اما خطاهایی که ما در این بازی راه ندادیم به خطاهای اصلا در دفاع بسیار خطاهای دغل در دفاع دیده میشد مهارت بچه‌های ما چیزی که روسا میگن سازیدن یعنی که کامبیناسیونی که از دروازه تا دروازه حریف ما میتونیم برده و فقط در پیش ما نمیتونیم ضربه آخران که نامش گل است اما ضربه زدن نمیتونیم. فکر میکنم که امروز تیم ما فقط برای یک مقصد میبرد و ما دعاگوی همی هستیم که امروز ما باید غلبه کنیم ما غلبه کنیم همه کارا خوب میشد. فقط من نمیخوام درباره حتی مغلوبیت گپ زنم. فکر میکنم که بچهای ما و مربیای محترم در این دو بازی تحلیل کردن و این بازی فقط برای یک چی خطایی که کردن نشود و در پیش بچه‌ها باید که با گل پیروزی شوند. تشکر. پیش از اون که سپاهان شما سخن گویید باید یک بار با جدول گروه ایس توجه میکنیم. عربستان سعودی الکی به نتیجه بازی آخر در بازی‌های چهارک نهایی است. استرالیا
سه امتیاز دارد. چین و تاجیکستان یک امتیازی. یعنی در امروزه که حالا عربستان سعودی با چین و همچنین افسانه با تاجیکستان در مقابل هم برابر در یک ساعت می‌درویند، این بازی ها برابر شروع میشن، چون که شما می‌دونید که از روی دستور کنفدراسیون فوتبال آسیا بازی ها در یک وقت گذرانده بشن تا که دسته ها ندانند که کدومی از اونها به دور دیگر میرود. خوب اینجا دیدید چین اگر میبینیم اگر چین در بازی با عربستان سعودی پیروز شود میتواند که به جای دوم برآید و تاجیکستان بر افسانه وقتی که غلبه کرد حتی با حساب 1-0 ما از افسانه پیش میگذاریم و من فکر نمی‌کنم که عربستان سعودی و خوریش با چین با غلبه عربستانی با غلبه چین انجام یابد. خوب اکنون شما بگید که عربستان استرالیا برای تاجیکستان این دسته مشکل است یا آسان؟ اول من گفتنی هستم که کسی که در چمپیونات آسیا رخصت گرفته است در اینجا یگان دسته سوس نیست، برای که 16 دسته بهترین آسیا در اینجا قوازمایی کرده شده است و یک خیلی دسته یا خیلی دولت ها آرزو دارند که به همین جا رخصت گیرند و خوشبختانه است که ما چندین بار است که ما در چمپیونات آسیا شرکت می‌ورزیم و سال اخیران که شرکت ورزیم حتی با چمپیونات جهان رخصت گرفتیم و من فکر دارم که در این سن سال استرالیا دسته قوی است و من فکر دارم که دسته تاجیکستان یعنی دسته ما میتواند بازی کرده، میتواند با مقابل استرالیا یعنی بازی خوب نشون دهد و بازی نشون میدهد. ما انتظار غلبه هستیم، تنها غلبه. خب در حقیقت شما درست میگید. دوستان گرامی یادداشت میشم که دو مرتبه دسته منتخب نورسای تاجیکستان 17 ساله ها با جام جهان برآمدند و حالا هم فرصت هست که ما رو انتظار شویم. بازی با دسته چین رو شما تماشا کردید، در بازی پیش از بازی و بعد بازی هم بودید. من میخواستم حالا کارگردانی ما در اختیار دارد هم بازی عربستان سعودی و هم بازی چین رو این لحظه ها منظوری آنها شود و شما بگید در حقیقت اینجا برای ما تکنیک نرسید یا خود بختی ورزشی نرسید یا چیزی دیگر؟ من فکر میکنم که پیش از همه به ما نرسیدن کمک فکر، یعنی که ما مغز سرمون باید کانتر بچه میموندیم، کمک ما هوشیاری باید از دست نمیدادیم. فکر میکنم که مربی محترم تاکتیک درست گرفته بودن، لیکن اونا یک چیز ندونستن که مثلا که به خطایی راه میتیم. اصلا از جهت تکنیکی گیم خطایی هم از جهت تکنیکی و از جهت تکنیکی که هجوم کننده ما گل زدن نتونستن، یعنی که ضربه آخر نرسید. از جهت اگر تاکتیک ما گیم حالا بیاد این لحظه رو ببینید خودی سرمربی ما رحمت الله فضایلوف محافظتگر هستند، اما چون این اشتباه رو آیا جای داده ممکن بود در پیش از این گلی که حالا بود و حالا اینجا تکراری موقع دوم است، مربی در کدام موقع بازی کرد با تاثیرش به درسدهی و تمرین‌دهی میرسد یا نه؟ بله میرسد. برای که خود رحمت الله فضایلوف که در دست ما بنده در تیم ملی تاجیکستان سالهای دراز بازی کرده است و یکی از بازیگران خوب هم است در دفاع. برای بسیار خوب میشه که بازیگران با مربی خودشون کمک عبرت آموز میشدن. برای که من فکر میکنم که در خطایی که راه دادن از جهت تاکتیکی بچه‌ها همون موقع درست نمیگیرن در میدان، یا که آماده نیستن که زیرکی روسا بدید نیست میگن زیرکی ای دست میتین، یعنی که وقتی که توپ از یک طرف به طرف دیگر حرکت میکند بازیگران باید حرکت درست یعنی که همون موقع درست گیرن و همینجا اگر یک ثانیه اگر شما زیرکی ای دستید شما میتونید با این خطایا رو دید و برای فکر من که همین خطایی که بود در این وقت بود تو بازی استرالیا اصلاح باید کرده باشن، همین چیزی که اصلاح کرده که باشن فکر میکنم در تمرین‌ها همین تمرین بسیار چی میتید اساس که ما میگیم که بعد باخت یا که بعد پیروزی اگر ما خطایای خودمون نبینیم این تمرین‌ها هیچ معنی ندارن. فکر میکنم که در تمرین‌ها هم خطایی که بود با بازی و اینجا بازی مشق‌ها هست که ما رفته تحصیل کردیم برای این مشق‌ها دادن در کار این بچهای ما فکر میکنم که امروز باید که همون خطایی که بود خطایی دیگر رو نتیان. بله من فکر میکنم که زیرکی و اون طور گفته تکنیک و تاکتیک با اونها کمک میرسوند. به هر نوع با نورسان ما خیلی خوب آشنا هستید و در اینجا بازی‌های انتخابی وقتی که برگزار شدند اونها با جام آسیا رو خلق گرفتند بسیار درجه عالی بازی کردند.
бале, наврасони мо яке аз тимҳои беҳтарини осиё ба шумор мераванд ва дар ин синни сол дар ҳақиқат камбудӣ бисёр мешавад, барое ки онҳо чӣ хеле ки Нуралиҷ қайд карданд, онҳо ҷавон ҳастанд, онҳо ҷавон ва ман фикр дорам ки имрӯз мураббиё таҳлил карданд ва камбудиёи дастаи Австралияро ман фикр дорам ки онҳо муайян карданд ва аз ҳамун камбудиё истифода бурда имрӯз яъне ғалабаро Худо хоҳад ба даст бояд биёрем. خب دوستان گرامی تشکر با اون که اینجا ابراز نظرشون رو گفتند. من با شما گفتنی هستم که دسته منتخب استرالیا با دسته منتخب عربستان سعودی وخوریش رو با حساب 2-0 با مغلوبیت انجام داد و در وخوری دومی از همه 3 گل 5-3 با دسته منتخب چین این بازی رو انجام داد و فکر میکنم که خطی هجومی دسته منتخب استرالیا خیلی پرقوت است و همچنین خط دفاعش ضعیفتر، چون که 5 گل دادن و 3 گل از دروازه گرفتن خیلی بسیار است. همینطور است. و در بازی اول هم ما دیدیم که با ضد عربستان سعودی استرالیا هجوم میکردن، کماند عربستان سعودی کنتر هجوم میگرفتن و تا آخر بازی میکردن و دیدیم که خطایی کلونی از طرف دفاعگران استرالیا با خطایی رو دادن و هجوم کننده کماند سعودی توپ گرفته و دروازه حریف گل. این بازی دوم است، بازی چین که با استرالیا بود. اینجا هم در حقیقت وقتی که چینی ها توانستند که به دروازه این دسته 3 توپ زنند، پس ما هم میتونیم. بله میتونیم. شما چی گفتید؟ فوتبال است. فوتبال است. این فوتبال انتظار باید شد. ما انتظار باید. ما امیدواریم که ما گل میزنیم و غلبه میکنیم. همین کامبیناسیونی که ما میکنیم برای چیز زیرکی ما گفتیم، همین آخران هجوم کننده ما دیدیم که وقتی که یک مهارت خوب نشون میدهد بازیگر رقم 7 ما و با 2 بازیگر حریف به سعودی و همون ضربه آخران باید گل زده شد. دیگه همین ایجاد تکنیکی همین ضربه نادرست شد. این روز فکر می‌کنم که مربی‌ها کار کردن و امروز این خطاهای ما نکنیم و یکم گل ما باید زنیم برای پیروزی، چقدر تیزتر زنیم اونقدر خوبتر میشد و تا آخر همین حساب نگاه داریم. حساب فکر من ما باید که امروز فقط غلبه برای ما غلبه در کار است. خب دیگر اگر غلبه در کار نباشد به دور دیگر نمیگذاریم، برای همین در حقیقت غلبه در کار است. و دوستان گرامی این لحظه ها در ورزشگاه رجامنگالای شهر تایلند بانکوک که بسیار هم در کشور تایلند بسیار هم ورزشگاه خیلی عالی هست و در اینجا دسته منتخب تایلند هم بازیش رو برگزار می‌گردند. فوتبال بازی ما از شهر چونبوری به اینجا اومدن و این لحظه حالا مشق‌های فوتبال بازی هم دسته منتخب تاجیکستان و هم دسته منتخب استرالیا رو تماشا میکنیم و ما آماده هستیم که امروز در یک جایگی این دسته ها رو بازیشون رو تماشا کنم. طوری گفتند امروز جمشید زاده در خط مدافع بازی نمیکند، از هیئت اساسی که رحمت الله فضایلوف دارد و همچنین مسعود غفورов که بسیار یک بازیگری چالاک قابلیتناک هم هست. چون بابا الکی گفت که تا کدام درجه ضعف این نبودن این بازیگران به کجا میرسد. شما چی گفتنی هستید مثلا نبودن مسعود غفورов و همچنین جمشید زاده؟ فکر میکنم که دسته ما همه طرفه پرقوت جمع کردیم بچه‌ها در هر یک موقع مثلا در یک دفاع 8 دفاعگر است، همچنین 8 دفاعگر دیگر در نیم محافظتگر و 4 هجوم کننده در پیش. ما فکر می‌کنم یگان البته مشکل است که چنین یک بازیگری که مهارتی خوب دارد برای ترینر رو، لیکن شانس خوب میشد برای بچه‌ای که امروز جای این بازیگر ایواز میکنند. بردباری‌ها می‌خوایم این بچه‌ها کدام و این روز بچه‌ها که در جای موقع این بازیگر رو بازی میکنند، فکر می‌کنم که باید که آن با اونو مربی محترم باوری کنن، این باوری باید سزاوار باشه. در حقیقت ما هم چنین باوری داریم و فکر میکنم که دسته منتخب نورسان تاجیکستان که امسال همچنین در بازی‌های بلاروس که در اونجا جام رشد بود اشتراک کردن، زینه سوم رو اشغال کردن. به هر نوع اونجا هم شارح‌ها میگفتند که برای چی امروز مسرور خوب گل نمیزند، برای چی مثلا بازیگران دیگری که سال ابوبکر اینجا بازی میکنه سلیمانوف
اینا برای چی بسیار گل نمیزدن؟ همین سوالها در بین ما و شما هم پیدا میشوند که در جام آسیا چرا این فوتبال بازان گلزنی اشون رو دور کردن. خب اینجا باید با پرچم تاجیکستان حالا بابا خالمرادزاده و اپراتور نواربردار ما یوسفوف با عبدالواحد با اینجا در اومدن و هر دوی اینها هم اونجا مخلصی میکنن که دسته منتخب تاجیکستان اینجا خوب برآمد میکنن. ما هم میبینیم که جدا حتی بابا و بیبیای استرالیا اومدگیان. خوب میشه در آینده بابا و بیبیای این فوتبالیستای ما هم اینجا رفته خیلی نه مخلص اینجا من حالا کمی سروسی من بابا گفتم نه بابا نبودن. باز یک مخلصی دیگری که اینجا هست. تماشابینان البته در ورزشگاه خیلی کم هستن. شما این رو احساس کردید یا نه؟ بله احساس کردیم. تا کدام درجه در این ورزشگاه خالی مثلا بازی زیبا شدنش ممکن است؟ خوب میشد که این بازی در سرزمین ما میگذشت. بله این هم یک مسئله دیگر است و دوستان گرامی فکر میکنم که این لحظه حالا فوتبال بازان با رختکن ها یعنی جای لباس پوشی وارد شدن و آنها حالا هم با میدان خواهند آمد. ما باشیم در این لحظه ها میتوانیم با گلروز خدانظرов که امروز این بازی رو شرح میدهد توجه کنیم و حالا این لحظه ها بله این لحظه ها با او توجه بکنیم و پیش از اون که با گلروز توجه کنیم بیاید یک پیشگویی میکنیم که این بازی با کدام نتیجه انجام یافتنش ممکن است. فکر میکنم که در این بازی گل زیاد نمیشد، از دو زیاد نمیشد. برای اول از دو زیاد نمیشد یعنی که دو توپ ما زنیم و به دروازه مونم یک توپ هم سر تیمش هم نداره. 2-1 با فکر ما غلبه میکنیم. شما چی؟ با من فرق ندارد، فقط من میخوام که غلبه کنیم. 1-0 2-0 فقط برای ما غلبه انتظار غلبه است. هم دوستان گرامی من هم باوری دارم که دسته منتخب نوسان تاجیکستان امروز غلبه میکند. البته وقتی که از چینی ها افسانه با حساب 5-3 غلبه کرد و 3 توپ خوردن ما میتونیم که اینجا 3 گل زنیم. 2 گل سر تیم هم هیچ گپ ندارد طوری که شما گفتید و این بازی با پیروزی دسته منتخب تاجیکستان انجام می‌شود. حالا با ورزشگاه رجمنگلا میرویم و این بازی رو با هم تماشا میکنیم و بعداً با برنامه بعدی بازی اینجا خواهیم برگشت. اگر تاجیکستان با دور بازی 4-1 نهایی رود این اقبال ما است، این شادی نشاط ما است. اگر نرفت پس چی باید کرد؟ فوتبال رو باید رواج داد، باید مربیان بهتری رو دعوت کرد و سرور آنها موند که آنها بازی تاکتیک خود رو دیگر کنند. خیر انتظار میشویم.